امشب در 24 موج تازه حملات به مواضع نظامی جمهوری اسلامی. جزیره قشم، بندر عباس و بوشهر از اهداف حملات امروز آمریکا. پاسخ موشکی گسترده ایران به کویت و بحرین. Prime Minister of Iraq has been amazing. He won an election that a lot of people didn't anticipate. Could be won by anybody. ترامپ در دیدار با نخست وزیر عراق گفته با پایان قلدری تهران شاهد خاورمیانه جدیدیم. تاکید الزیدی به تغییر ماهیت روابط با واشنگتن از نظامی به اقتصادی. Iran is willing to threaten the Strait of Hormuz. How long before the Houthis decide? و هشدار نماینده آمریکا در سازمان ملل درباره تهدید همزمان تنگی هرمز و دریای سرخ. واشنگتن میگه جمهوری اسلامی و حوثی‌ها تهدیدی برای آزادی کشتیرانی‌اند. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. حملات متقابل جمهوری اسلامی و آمریکا ادامه داره و امشب گزارش از موج تازه‌ای از انفجارها در چند نقطه ایران و حملات موشکی در آن سوی خلیج فارس حکایت داره. در بوشهر معاون امنیتی استاندار میگه 4 نقطه هدف پرتابه‌های به گفته او دشمن قرار گرفته. همزمان گزارش‌هایی از انفجارهای پیاپی در بندر عباس و حوالی اندیمشک منتشر شده. در بحرین و کویت هم مقامات از حملات موشکی جمهوری اسلامی خبر دادند و در میانه این حملات دونالد ترامپ ساعتی پیش در کنار نخست وزیر جدید عراق گفت جمهوری اسلامی سالها به مردمش، عراق و کشورهای منطقه آسیب زده، اما حالا به گفته رئیس جمهوری آمریکا دیگه قدرت سابق رو نداره و دیگه قلدری نمیکنه. فکر کنم که همه چیز در نهایت درست از آب در بیاد. باورتون بشه یا نه خاورمیانه داره وضعش خوب میشه. ما داریم از شر قلدر خاورمیانه یعنی ایران خلاص میشیم. ایران قلدری میکرد برای عراق، برای همه کشورها. ترس حکم فرما بود در بین همه کشورهای خاورمیانه. اینو من درک میکنم، ولی خب این ترس دیگه وجود نداره برای اینکه قابلیت‌های نظامی ایران نابود شده، تارومار شده. فکر کنم که خاورمیانه داره یک صدا و یک پارچه میشه طوری که سابقه نداشته. شما نمیتونید که یک فاکتور چیره و مسلط داشته باشید مثل ایران که 52,000 معترض رو کشته. 52,000 نفر رو خیلی راجبش حرف نمیزنن، کشتن. بنابراین در نهایت کل خاورمیانه به اعتقاد من داره یک صدا و یک پارچه میشه. همکارم مرضی حسینی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. مرضی، به نظر میسه که دوباره برگشتیم به همون روزهای اول جنگ. همینطوره، کاملا رسما و علنا برگشتیم به همون روزهای جنگ، مخصوصا با اون نامه‌ای که ترامپ به اینجا کنگره آمریکا ارسال کرد. میدونیم که ساعات و روزهای بسیار پرتکاپویی هست. یعنی الان که ما داریم صحبت می‌کنیم 6 ساعت از زمانی که ترامپ رسما محاصره در تنگه هرمز را آغاز کرد گذشته. میدونیم این نامه ارسال شده و وضعیت قانونی دولت آمریکا علیه جمهوری اسلامی وضعیت جنگی هست و در پایان میدونیم کشورهای عرب منطقه هم حالا دارن به آسمان ایران موشک ارسال می‌کنن و در این حملات به نوعی به آمریکا ملحق شدن. در مورد اول فرداد شد واقعا نکته مهمی بود که ترامپ امروز مطرح کرد. می‌دونیم که ترامپ عقب نشینی کرد از صحبت خودش مبنی بر اخذ عوارض 20% در تنگه هرمز. در طول یک روزی که از صحبت ترامپ مبنی بر این مورد میگذره، موجی از واکنش‌ها اینجا در واشنگتن علیه ترامپ مطرح شده، به خاطر اینکه ترامپ گفت ما عوارض اخذ می‌کنیم، در حالی که قبل از این خود آقای روبیو، خود آقای ونس گفته بودن تنگه هرمز آبراهی بین‌المللی هست و هیچ کشوری نباید عوارض اخذ بکنه. این فشارها به ترامپ زیاد بود. رسانه‌ها میگفتن مگه دولت آمریکا یک کمپانی خصوصی مثل وادرگیت هست که برن امنیت رو تامین بکنن، پولش رو دریافت بکنن؟ در نتیجه ترامپ عقب نشینی کرد. اگرچه میگه دلیل عقب نشینی این هست که من رفتم با کشورهای عرب منطقه صحبت کردم، یعنی اونا اومدن با من صحبت کردن، گفتن که شما پول عوارض رو از ما نگیر، ما جور دیگه برای شما حساب می‌کنیم، قرار هست سرمایه‌گذاری کنیم و به گفته ترامپ در واقع بزرگترین سرمایه‌گذاری تاریخ آمریکا رو به نوعی ایجاد بکنن. این صحبت‌هایی هست که در خصوص تنگه هرمز هست. می‌دونیم واکنش جمهوری اسلامی را هم داشت که اتفاقا خیلی دیدم مطبوعات آمریکا به واکنش عراقچی پرداختن. وقتی که ترامپ صحبت از این عوارض 20% کرد، آقای عراقچی پستی منتشر کرد گفت بله اتفاقا هر کسی که امنیت تنگه هرمز رو تامین کنه باید پولش رو دریافت کنه، منتها ما بهتر از آمریکایی‌ها حساب می‌کنیم، ارزان‌تر حساب می‌کنیم. حالا این عقب نشینی صورت گرفته، اگرچه می‌دونیم وضعیت فعلی تنگه هرمز به رغم آغاز این محاصره
الان که ما داریم صحبت می‌کنیم بسیار نزدیک به وضعیت قبل از این 26 روز هست. یعنی عملاً بر اساس گزارش‌ها شرکت کپلر گزارش شده که فقط 12 کشتی عبور کردن و این به معنی روند محاصره‌ای هست که عملاً وضعیت رو معلق کرده. قیمت نفت می‌دونیم افزایش شدیدی داشته. فقط در 24 ساعت گذشته قیمت نفت 12% افزایش داشته که میگن این بالاترین جهشی هست که در طول جنگ فقط در یک روز قیمت نفت در الان بالغ بر $87 هست در هر بشکه و هنوز 17% گرانتر است از قبل از زمان آغاز جنگ. در کنار اینها مسئله کنگره بسیار مهم است. ترامپ میدونست اگر به کنگره آمریکا اعلام جنگ بکنه حتی ممکنه دادگاهی بشه. منتها با این حال این کار رو کرد و این به این معنی هست که قاطع هست در این جنگ و احتمالاً این جنگ طولانی خواهد بود. اما موضع اسرائیل و کشورهای عرب منطقه هم بسیار مهم هست. میدونیم که اسرائیلی‌ها دست بر ماشه هستن و من امروز اینجا با سخنگوی اسرائیل در سازمان ملل یک مصاحبه کردم که ببینیم و برگردیم. اسرائیل مثل قبل هم از نظر دفاعی و هم تهاجمی برای هر نوع حمله یا اتفاقی در قبال جمهوری اسلامی آماده است. ما همچنان همکاری خیلی نزدیکی با ایالات متحده داریم. راستش به نظرم اگه به گذشته نگاه کنیم یک شک و تردید منطقی هم بین اسرائیلی‌ها و هم بین مردم ایران وجود داشت وقتی دیدیم جمهوری اسلامی و آمریکا ممکنه بخوان وارد یک توافق بشن. برای خیلی از اسرائیلی‌ها و ایرانی‌ها این یادداشت تفاهم در واقع یک یادداشت عدم تفاهم یا سوء تفاهم بود. اونا اصلا نمیتونستن درک کنن چطور ممکنه حکومتی که 10,000 نفر از مردم خودش رو قتل عام کرده و به تمام تعهدات دیپلماتیکش پشت کرده بتونه وارد یک توافق صلح واقعی و با حسن نیت بشه. و حالا دیدیم که همه چیز به بنبست رسید. جمهوری اسلامی همچنان داره تو تنگه هرمز حمله میکنه و تقریبا علیه همه همسایه‌هاش تو خلیج فارس یعنی کویت، امارات، عمان و قطر اعلام جنگ کرده. به نظرم ما واقعا چهره واقعی جمهوری اسلامی رو دیدیم. سخته برای اینجور چیزها زمان مشخص کرد. جنگ، اونم جنگ طولانی، هیچ وقت ایدئال نیست. هیچ کس جنگ نمیخواد. ولی گاهی اوقات استفاده از نیروی نظامی ضروریه. مخصوصاً وقتی با دشمنی مثل جمهوری اسلامی طرفی. ولی چند تا هدف خیلی کلیدی وجود داره که باید بهشون رسید. اصلی ترینش برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامیه. میدونید با اینکه اونا خیلی برنامه هسته‌ایشون رو محدود کردن ولی میل و دانشش هنوز کاملا وجود داره و هنوز سایت‌های کلیدی هستن که باید بهشون رسیدگی بشه. مسئله موشک‌های بالستیک و رهبرانشون هم هست. پس با اینکه پیشرفت‌های مهمی صورت گرفته هنوز کارهای زیادی باقی مونده. خب فرداد این از اسرائیلی ها، اما کشورهای عرب منطقه هم الان گزارش اومده که گویا اینا 2 روز پیش زنگ زدن با آقای ترامپ و گفتن که بله گویا جمهوری اسلامی فقط همون زبان موشک رو میفهمه و بر اساس گزارشی که مشخصا آکسیوز منتشر کرده اینها الان مشارکت میکنن با آمریکا در حملات به ایران و این حملاتی که ما الان شاهد هستیم فقط حملات آمریکا نیست و حملات مشترک محسوب میشه به نوعی. میگن این دلیلی که این عملیات قبلا صورت نگرفته قطری ها بودن بسیار علاقه داشتن که مذاکره کنن میانجی صلح باشن، اما بعد از حملات آخری که جمهوری اسلامی به قطر کرد گویا اونها میگن نه تنها چراغ سبز این حملات رو دادن بلکه میگن قطر روند آزادسازی ذخایر بلوکه شده جمهوری اسلامی رو هم متوقف کرد و آنچه که ما الان شاهدش هستیم اتحاد کشورهای عرب منطقه علیه جمهوری اسلامی هست، چیزی که در طول ماه‌های گذشته نبود. ممنونم از تو. مرضیه حسینی همکارم از کنگره آمریکا در واشنگتن. شهیر شهید ثالث تحلیلگر روابط بین‌الملل و مسائل ایران از کلگری و لیلا مروتی تحلیلگر سیاسی از هلسینکی با ما هستند. آقای شهید ثالث، خب الان به شکل بی سابقه‌ای به خصوص بعد از پایان دور اول جنگ تنش دوباره بالا رفته. آیا به نظرتون اینها موقعیت دو کشور رو برای امتیازگیری تغییر داده یا نه دیگه وارد یک جنگ تمام عیار شدیم؟ سوال خیلی خوبیه آقای فرزاد. آدم کنجکاو میشه که این حرکت اخیر ترامپ واقعا برای چی بوده. آیا به دنبال این هستن که تنگه هرمز رو آزاد کنن، کشتیرانی در اونجا آزاد بشه؟ آیا به دنبال این هستن که حکومت جمهوری اسلامی رو تغییر بدن و ساقط بکنن؟ این سوالای عجیبی برای آدم پیش میاد. اگر قرار بود با محاصره کردن ایران و با جنگ
به نتیجه برسن. و یادتون هستش که تنگه هرمز توسط جمهوری اسلامی بسته شده بود. اگر قرار بود به نتیجه برسن، پس برای چی شما محاصره رو قطع کردین، جنگ رو قطع کردین، پای میز مذاکره رفتین، تفاهم نامه امضا کردین، اون امضاتون هم جلو تلویزیون‌ها گرفتین؟ خب پس برای چی این کارا رو کردین؟ اگر اون به نتیجه نرسید، چرا این بار باید به نتیجه برسه؟ چون میدونین دیگه طبق قانون اختیارات جنگی که الان به کنگره اعلام کرده آقای ترامپ، 60 روز فرصت داره که این جنگ رو ادامه بده. تو این 60 روز شما چه کار میخواین بکنین؟ میخواین تنگه هرمز رو آزاد بکنین به نحوی که کشتیرانی آزاد بشه و هیچ مشکلی ایجاد نشه؟ خب برای این کار باید جمهوری اسلامی وجود خارجی نداشته باشه و الا اینها دست بردار نیستن. الان شرایطی که برای امریکا پیش اومده شرایط خیلی ایدئالی بوده. در ماه جون میدونین تورم از 4.2% در ماه می اومده به 3.5% رسیده، بیشترین افت رو از 6 سال پیش تا حالا تورم داشته. قیمت بنزین اومده پایین. خب شما 2 مرتبه این کارا رو میکنین. امروز نفت در مقایسه با 4 روز پیش 15% افزایش قیمت پیدا کرده. برنت، نفت برنت رو من منظورم هست. در نتیجه خب این کارا 2 مرتبه همین میشه، نقض قرض میشه، نفت میره بالا، قیمت بنزین میره بالا، نارضایتی تو امریکا زیاد میشه. در نتیجه این انتخابات میان دوره‌ای هم ممکنه تاثیر بپذیره. من نمیدونم هدف واقعا از این آغاز 2 مرتبه جنگ چی هستش. این سوالی که شما میکنین برای من هم مطرح است، چون اگه قرار بود اینا به نتیجه برسه که اصلا ترک جنگ و رفتن پای میز مذاکره، امضای تفاهم نامه اصلا مفهومی نداشت. چرا ادامه ندادن؟ به هر صورت برای من همین سوال مطرحه. خانم مروتی، چقدر فکر میکنید که کشورهای عرب حاشیه خلیج فارس ممکنه موضعشون رو تغییر بدن؟ چون به نظر میسه که اونها مراعات بسیار زیادی کردن در این مدت، بسیار محافظه‌کار بودن علیرغم حملات متعدد جمهوری اسلامی. کم و بیش تقریبا همشون به دنبال یک راه حل سیاسی بودن. آیا ممکن آستانه تحمل اونها هم به پایان برسه؟ خب ببینید، قابل پیش بینی بود که چون این چیزی اتفاق میفته. بارها در همین تلویزیون خود من شخصا گفتم که احتمال تشکیل یک ائتلاف عربی و حتی عربی عبری هم ممکنه وجود داشته باشه، با توجه به اینکه جمهوری اسلامی نمیخواد با اون مدارا با محافظه‌کاری سنتی و اون طرزی که دولت‌های عربی دارند حتی با اون هم کنار بیاد و بیشتر از اون میخواد. بنابراین قابل درک بود که در این موقعیت دیگه کشورهای عربی مجبور هستن دست به اقدام بزنن. هرچند این کشورها خب به تنهایی قادر نبودن خودشون منافعشون رو تامین کنن، اما الان با این ائتلاف حداقلی که فعلا شکل گرفته یا میگیم در حال شکل گیریه، اینها میتوانن جمهوری اسلامی رو تا حدی کنترل کنن، مخصوصا که دولت ایالات متحده با اونها همگام است. ولی نکته مهم اینه که فعلا تا این مرحله دولت اسرائیل وارد میدان نشده. ببینید وقتی اسرائیل وارد میدان بشه، من فکر میکنم خیلی چیزا تغییر پیدا میکنه. اسرائیل اگر وارد میدان بشه مثل دفعه قبل نیست که نتانیاهو به حرفای ترامپ گوش بده و وقتی که ترامپ ازش خواست که دیگه حرکتی انجام ندهند، دیگه نسبت به جمهوری اسلامی اقدامی نکردن. اگر اسرائیل وارد میدان بشه به نظر میرسه که یعنی تحولات به معنای واقعی جنگی شکل گرفته یا در حال شکل گیری است، چون در این صورت برای دولت نتانیاهو خیلی مهمه که به اون منافع مهم و اون ملاحظات امنیتی خودش دسترسی پیدا کنه. فعلا خارج از دولت اسرائیل این کشورهای عربی هستند که نظم منطقه‌ای اونها به هم خورده و ترتیبات منطقه‌ای اینو ایجاب میکنه که با همگامی همدیگر دیگه از اون ملاحظه کاری و میانجیگری که از قطر شروع شده یا محافظه کاری دولت عربستان گرفته تا مثلا مماشات دولت امارات، دیگه اینو کنار بگذارن و همگی به این نکته برسن که در مقابل جمهوری اسلامی، در مقابل اون تهدیدی که مشترکه و حملات مداوم جمهوری اسلامی به مناطق مسکونی و غیر مسکونی و زیرساخت‌های اونها، باید پاسخ مشترک بدن، چون این پاسخ مشترک در واقع میتونه امنیت اونها رو تضمین کنه. و آخرین نکته اینه که این مسئله هم مهمه که ما وقتی میایم مساحت هر 6 کشور رو در نظر میگیریم، چیزی کمتر از 2 برابر مساحت ایرانه و اینها واقعا نیاز به اون ائتلاف، به اون همکاری رو دارن، چون نمیتونن هر کدوم سیاست مستقلی داشته باشن و در عین حال منافعشون هم تأمین بشه.
آقای شهید ثالث، دور اولی که آمریکا محاصره دریای ایران رو شروع کرد با این MOU یا تفاهم نامه اون رو موقتا متوقف کرد. الان آقای ترامپ میگه که دوباره از امشب تقریبا 5-6 ساعت دیگه شروع خواهد شد علیه ایران. آیا فکر میکنید این محاصره دریایی منجر به واکنش‌های بیشتر ایران خواهد شد برای حمله به کشورهای منطقه یا به عقب نشینی می‌انجامه؟ باید ببینیم که آستانه تحمل جمهوری اسلامی کجا هست. اگر به نظر من اگر این محاصره دریایی به صورت عملی قادر باشه که جمهوری اسلامی رو به خطر بندازه، به نظر من بله، حمله به تأسیسات نفتی حتی کشورهای منطقه اصلا بعید نیست، برای اینکه این خطوط قرمز رو جمهوری اسلامی پشت سر گذاشته. اگر تهدید موجودیتی بشه آقای فرحزاد، اونجا تأسیسات آرامکو، تأسیسات ادناک متعلق به امارات و بنادر فجیره و جبل علی، اینا تمام در خطر هستن. اینطوری نیستش که ما بگیم فقط اونجا محاصره میشه و جمهوری اسلامی به زانو در میاد. این سیستم اتفاقا یه مصاحبه خیلی جالب این آقای مجید شاکری است، من نمیدونم اسم ایشون رو شنیدین، پشت پرده یکی از استراتژیست های مهم فعلی جمهوری اسلامی هست. توی این مذاکرات هم همیشه همراه تیم مذاکره کننده بوده. توی مصاحبه‌ای که 2 روز پیش با تلویزیون داشتش، با صدا و سیما داشت، میگه ما تا آخرین نفر حاضریم شهید بشیم ولی تسلطمون رو بر تنگه هرمز از دست ندیم. به نظر من این رو، حالا من نمیگم چون ایشون گفته باید این برداشت کرد، ولی انقدر براشون مهمه که اگر این تسلط برداشته بشه و اگر قرار بشه این محاصره دریایی به طور جدی تهدید کنه موجودیت جمهوری اسلامی رو، هیچ خط قرمزی رو اینا رعایت نخواهند کرد. اونجا به تمام این تأسیسات نفتی حمله میکنن و داستان نفت به نظر من بدتر میشه از سابق که بهتر هم نخواهد شد. 2 راه جلوی آقای ترامپ هستش، یا باید با اینها به توافق برسید یا جمهوری اسلامی رو از بین ببره. برای از بین بردن جمهوری اسلامی ما دیدیم که حتی جنگ گسترده‌ای که اون جنگ 39 روزه بود عمل نکرد. بنابراین تنها راه حل اینه که تمام تأسیسات زیربنایی اون کشور رو بیارن پایین، که به نظر من این آقای ترامپ خودش هم گفته با سرنوشت 90-91 میلیون، حالا خودش عدد 91 میلیون رو گفته، نمیخواد بازی بکنه. ضمن این که عواقب و تبعاتش هم از نظر ضربه خوردن تأسیسات نفتی کشورهای منطقه کاملا غیر قابل پیش بینیه. به اون صورت به اون سمت هم نخواهند رفت. اگر برن به اون سمت، به نظر من معلوم نیستش که آخر این کار چی از آب در میاد و نتایجش چطور خواهد بود. خانم مروتی، قرار چند ساعت دیگه امشب به وقت شرق ایالات متحده دونالد ترامپ با مردم آمریکا صحبت بکنه. نمیدونیم در چه موردی، ولی گمانه های وجود داره که ممکنه در ارتباط با همین تنش‌ها در منطقه و جنگ با ایران باشه. آیا فکر میکنید ممکنه اعلام یک تغییر استراتژی مهم نظامی رو بشنویم از رئیس جمهوری آمریکا، مثلا پیاده کردن نیروی نظامی، مثلا اشغال یکی از جزایر، یا همینطور به واکنش‌های تک و توک کم و بیش هوایی بسنده خواهد کرد؟ خب به طور مشخص بخش مهمی از صحبتاش من فکر می‌کنم مربوط به تأثیرات داخلی این جنگ، یعنی تأثیراتی که بر حوزه انرژی و قیمت‌ها گذاشته خواهد بود برای مردم آمریکا. ولی خب بخش دیگرش هم مشخصاً اون لایه دیگر، یعنی سیاست خارجی رو در حال مورد بررسی قرار میده، مورد مشارکت با مردم قرار میده. ولی این که بخوان اونها اولا نیروی زمینی پیاده کنن، حداقل با توجه به نامه‌ای که خود ترامپ به کنگره داشته، احتمال بسیار کمرنگ، خیلی بعید و کمرنگ نمیگیم اصلا وجود نداره. اینو میگذارن برای آخرین مراحلی که ببینم به قول آقای شهید ثالث دیگه جمهوری اسلامی مگر با از میان بردنش بتوانند در واقع دولت آمریکا راه حلی پیدا کنن. یعنی گزینه نظامی زمینی خیلی در شرایط فعلی بعیده. اما در مورد جزایر، مخصوصا جزیره فارس که بارها ترامپ ازش صحبت کرده، یعنی صحبت از این که
کرده که یا جزیره خارک رو تصرف میکنیم یا جزیره خارک را منهدم میکنیم، که منظور از انهدام در واقع تأسیسات نفتی و انرژی در این جزیره هست. خب این هم از لحاظ نظامی و نظامی میتونه مورد توجه قرار بگیره. از لحاظ تصرف یک مقداری ممکنه که این اتفاق بیفته، به خاطر اینکه دولت ایالات متحده واقعا دارای این توانایی هست از لحاظ نظامی و امنیتی، اون ساختار هژمونیکی که داره. منتها اینکه بتواند در طولانی مدت رو در دست داشته باشه، خب باید یه مقداری تأمل داشته باشیم. و در مورد انهدام تأسیسات نفتی جزیره خارک، با توجه به اینکه خب بخش اعظمی از صادرات نفت مخصوصا نفت خام در این منطقه صورت می‌پذیره، خیلی به راحتی میتونه این مسئله بر بازارهای جهانی تاثیرگذار باشه که خب قاعدتاً دولت آمریکا هم از این مسئله متضرر خواهد شد، مگر اینکه دولت آمریکا در واقع یک راه حل میانی پیدا کنه. یعنی اینکه به عنوان نمونه بدون که به این تأسیسات آسیبی وارد بشه، بتواند مثلا خود جزیره رو به تصرف در بیاره اگر بتواند چون این چیزی انجام بده، یا اگر انجام شد بتونه اونو در دست داشته باشه یا به طور باثبات در دست داشته باشه، که خب از اون طرف هم دولت جمهوری اسلامی رو می‌بینیم که حتما واکنش خواهد داشت. و من فکر می‌کنم در مجموع عرض کنم آقای ترامپ می‌خواد به مردم آمریکا اینو بگه که در این جنگ قاعدتاً پیروز خواهند شد. حداقل از لحاظ تبلیغاتی اینو مطرح میکنه، میخواد به مردم این اطمینان رو بده که نمیگذاره تاثیرات واقعی و اقتصادی بر زندگی مردم داشته باشه، به خاطر ملاحظاتی که وجود داره، هم مسئله انتخابات میان دوره‌ای و همین که نمیخواد اون محبوبیت و اون نفوذش رو در واقع در میان هم حزبیاش از دست بده و در میان اون طرفدارانش که در جنبش ماگا هم بخش مهمی از جامعه آمریکا وجود داره. ممنونم از هر دو شما. شهیر شهید ثالث، تحلیلگر روابط بین الملل و مسائل ایران از کالگری، و لیلا مروتی، تحلیلگر سیاسی از هلسینکی. علی الزیدی، نخست وزیر جدید عراق، در اولین سفر خارجیش در دیدار با رئیس جمهوری آمریکا در کاخ سفید گفت روابط دو کشور از این به بعد به جای نظامی همکاری‌های اقتصادی خواهد بود. در این دیدار دونالد ترامپ هم گفت با ورود شرکت‌های نفتی آمریکا به عراق دیگه نیازی به حضور نظامی آمریکا در این کشور نیست. به گفته ترامپ کشورهای منطقه از جمله عراق دیگه ترسی از جمهوری اسلامی ندارن، چرا که توان نظامی تهران در نتیجه حملات آمریکا بسیار کم شده و دیگه توان قلدری در خاورمیانه رو نداره. ما فکر نمی‌کنیم که ما نیاز به نیروی نظامی داشته باشیم اونجا. در عراق شرکت‌های نفتی هستن که در عراق شراکت خودشون رو با این کشور خواهند داشت و خیلی رابطه خوبی است. نیازی به نیروی نظامی در عراق نداریم. اونجا هستیم که ازشون محافظت کنیم اگر لازم بشه. از نظر من رقیب اصلی ایران بود که خب از نظر من بار سنگینی بود روی شانه‌های عراق و مشکلی است و قلدری هست برای کل خاورمیانه، ولی خب این مشکل دوام نخواهد داشت برای اینکه ایران به شدت بی‌ثبات شده. خبرنگارمون اردوان روزبه از وزارت خارجه آمریکا با ما. اردوان، سفر مهمی است در زمان مهمی و کشور مهمی که هم روابط نزدیکی با تهران داره هم با واشنگتن. اهمیت موضوع دقیقاً در همین سطح، به دلیل اینکه علی الزیدی یک از وعده‌های جدیش حل و فصل مسئله حضور آمریکایی‌ها در خاک عراق بوده. او در واقع حضوری که از سال 2003 تا کنون بوده، اما به نظر میرسه این شروع متفاوتی هستش. به قول رسانه‌های آمریکایی در آن واحد سفر زیدی نه تنها اولین سفر با آمریکا نشان دهنده این نوع رابطه هستش، بلکه تعریف تازه‌ای رو از رابطه آمریکا و عراق داره نشون میده. رابطه‌ای که حالا بر پایه حضور نظامی نخواهد بود و پای شرکت‌های بزرگ آمریکایی رو به عراق باز خواهد کرد برای حوزه‌های انرژی، حوزه‌های صنعت و چیزهای از این دست. الان که ما داریم صحبت میکنیم آقای زیدی در پنتاگون هستش و قرار هستش که در ارتباط در بحث انرژی صحبت‌های جدی‌تری رو با طرف‌های آمریکایی داشته باشه. اون دیدارهایی رو با دیپلمات‌های آمریکایی حتی خواهد کرد و برای برگشت تلاش خواهد کرد که قراردادهای جدی رو حداقل برای آماده کردن پیشنویس این قراردادها با خودش ببره. وزارت خارجه آمریکا هم با
بازنشر صحبت آقای ترامپ تاکید کرده که مسیر تازه مسیر انرژی، سرمایه گذاری و ایجاد شغل در عراق خواهد بود. اما طرف دیگه علی زیدی هم در نشست خودش تاکید کرده که عملاً از 30 سپتامبر دیگه حضور متفاوتی رو از آمریکایی‌ها در عراق خواهند داشت. صحبت‌های زیدی رو بشنوید. سفر اول من هست به ایالات متحده آمریکا و این خب یک دیدار عادی نیست. شرکت‌های اقتصادی رو اعلام خواهیم کرد بعد از صحبتم با شما و تا 30 سپتامبر نیروهای آمریکایی از عراق خارج خواهند شد، اما کمپانی‌های آمریکایی در عراق خواهند بود و البته روابط اقتصادی و اجتماعی مثل روابط نظامی نیست. تا پایان امسال یا آغاز سال آینده ما کنفرانس حاکمیت ملی رو در منطقه خواهیم داشت و نیروهای مسلح ما توان حمایت و محافظت از مرزهای ما رو خواهند داشت. بنابراین بعد از 30 سپتامبر نخواهیم پذیرفت که هیچ گروهی مسلح باشه خارج از گروه‌های مشروع دولتی. اما صحبت‌های زیدی بخش بسیار مهم دیگری هم داشت. در واقع اون داره اشاره میکنه بعد از خروج آمریکایی‌ها در 30 سپتامبر یا 8 مهر عملاً هیچ گروهی مسلح نخواهد بود و سلاح فقط در اختیار دولت قرار میگیره. این نکته مهمی است که سالهای سال جمهوری اسلامی به عنوان یک ابزار فشار ازش استفاده کرده. وجود گروه‌های نیابتی وابسته به جمهوری اسلامی، گروه‌های شیعه، عملاً چیزی بوده که در ناامن کردن منطقه با محوریت عراق نقش بسیار کلیدی داشته. حالا آقای الزیدی داره میگه که گروه‌ها دیگه اجازه نخواهند داشت فعالیت کنند. اما آقای ترامپ هم با تاکید به این که علی الزیدی یک رهبر آینده خاورمیانه محسوب میشه تاکید کرده که به طور فوق‌العاده‌ای آماده هستن که از ظرفیت‌های اقتصادی عراق استفاده بکنن با حضور شرکت‌های بزرگ منطقه، حتی شرکت‌های عربی حاشیه خلیج فارس، شرکت‌های نظیر شرکت شورون آمریکایی و از این دست شرکت‌ها یک خط لوله خیلی مهم رو از عراق ایجاد خواهند کرد که نفت عراق رو به مرزهای سوریه خواهند برد و عملاً تعریف تازه‌ای میکنه برای اینکه عراق بتونه نفت خودش رو خارج از اون چرخه‌ای که جمهوری اسلامی ناامن میکنه این روزها در خلیج فارس بفروشه. البته آقای الزیدی تاکید کرده، گفته دست کم 400 میلیارد دلار برای بازسازی عراق نیاز هست. اون گفته نباید نگرانی وجود داشته باشه چون عراق قصد نداره که از اوپک خارج بشه، اما نیاز داره که با سخاوت بیشتری به این کشور نگاه بکنن تا بتونه تولیدات خودش رو بفروشه، تا بتونه عراق آینده و تازه‌ای رو رقم بزنه. یه نکته بسیار مهمی که وجود داره در اینجا این هستش که حالا بحث بر سر این هستش که واقعیت مهم همونجور که آقای ترامپ هم داره میگه، ممکنه جمهوری اسلامی به اندازه‌ای که در گذشته یاغیگری‌هاش میتونست تأثیر بزرگی در منطقه ایجاد کنه، به خصوص دولت‌های عراقی رو میتونست کاملا تحت تاثیر قرار بده که حتی در خیلی از موارد اونها تابعی از نظرات جمهوری اسلامی بودند. حالا در عمل اون چیزی که آقای ترامپ میگه دیگه اون جمهوری اسلامی پرقدرتی که در منطقه بازی خودش رو میکرد وجود نداره و این بهترین فرصتی که عراق به توانایی خودش فکر بکنه. اما یه نکته ظریف اینجا وجود داره. تحلیلگرا در غرب میگن آقای علی الزیدی باید بتونه اثبات کنه که واقعا دست گروه‌های نیابتی و جمهوری اسلامی میتونه کوتاه کنه تا ثبات ایجاد بشه تا همین اتفاقا بعد از اون بیفته. ممنونم از تا اردوان روزبه، همکارم از وزارت خارجه آمریکا. غسان آشور تحلیلگر مسائل خاورمیانه هم از بوستون به ما پیوسته. آقای آشور، عراقی‌ها در موقعیت بسیار پیچیده و سختی قرار دارند. درسته که متحد استراتژیک آمریکا در منطقه هستند، اما جمهوری اسلامی هم نفوذ بسیار زیادی اونجا داره، هم از نظر جغرافیایی همسایه‌شون هست. چقدر این نخست وزیر عراق رو در موقعیت دشواری قرار میده، به خصوص الان که ایران و آمریکا درگیر جنگ هم هستن؟ صحبت کردن آسان هستش. در روی کاغذ حرفای خیلی خوبی از هر دو طرف زده شده، اما این اولین باری نیست که این حرفا رو میشنویم. در گذشته هم حرفای دیگری شنیدیم که حالا اندازه این حرفایی که امروز زده شد مثبت نبودن، ولی به هر حال همونها هم اجرا نشدن. برای بر روی زمین اجرای اون چیزی که گفته میشه متفاوت هست از اون صحبت‌هایی که الان دارن میکنن. آمریکایی‌ها در گذشته تمایلی نشون ندادن به سرمایه‌گذاری در عراق
و یکی از اسبابش، یکی از دلایلش ممکنه این بوده که امنیت کافی نداشتن. الان هم این وضعیت تغییری نکرده. در واقع بعضی از این گروه‌ها حاضر هستن که سلاحشون رو تحویل بدن، حداقل به طور سوری این رو حاضر هستن انجام بدن. اما بعضی گروه‌های دیگه که به طور مستقیم از ایران فرمانبری میکنن، همین الان اعلام کردن که حاضر به تحویل سلاحشون نیستن. بنابراین در آینده هم مصلحت آمریکا یا در واقع شرکت‌های آمریکایی رو که اگر در عراق حضور داشته باشن ممکن هستن که در صورت اختلاف بین ایران و آمریکا هم بزنن. همین الان حداقل دو گروه بزرگ نجبا و کتایب حزب الله اینها حاضر نیستن که سلاحشون رو تحویل بدن، حتی در صورتی که آمریکایی‌ها از عراق خارج بشن، حداقل از جنوب عراق خارج بشن و از مرکز عراق بشن، حتی در اون صورت هم اینا حاضر به تحویل دادن سلاحشون نیستن. برای این مشکل بزرگی ایجاد میکنه در مقابل آقای زیدی که میخواد در واقع وضعیت عراق رو تغییر بده. مشکل دیگری که ایجاد میکنه برای برنامه‌ای هستش که آمریکایی‌ها دارن برای اینکه میگن میخوام سرمایه گذاری بکنیم. مشکل دیگری که ایجاد میکنه برای اون خط لوله نفتی هستش که گفته میشه که از عراق به سوریه بره. در واقع اون خط لوله قدیمی که الان حدود 50 سال هست که در واقع تعطیل شده رو دوباره بیان راه بندازن. تمام اینها بدون اینکه در درون عراق امنیت کامل برای اینها ایجاد بشه امکان پذیر نیستش و تا اینجای کار به نظر نمیاد که این اتفاق داره میفته. در واقع امنیت در روی زمین برای اینها وجود نداره. جزئی از این هم برنامه ایران هستش. یعنی یادمون نره که عراقی ها مثلا میتونن گاز خودشون رو تولید بکنن، الان دارن اینو میسوزونن. سرمایه گذاری که عراق کرده در خرید گاز و برق از ایران، همون پولی که به ایران داده یا در بانک‌های عراقی الان برای ایران نگهداری میکنه که وقتی تحریم‌ها برداشته بشه اینها رو به ایران بده، همون پول رو اگر سرمایه‌گذاری میکرد الان احتمالاً بیشتر از نیاز خودش گاز تولید میکرد، بیشتر از نیاز خودش برق تولید میکرد. اما به جای اینکه این کار رو بکنه تحت نفوذ ایران، با توجه به اینکه نزدیکان ایران در رأس قدرت هستن، به جای اینکه این پول بیاد سرمایه‌گذاری بشه، گاز تولید بشه، نفت و برق در عراق تولید بشه، به ایران اینها رو تحویل دادن که ایران بیاد این سرمایه‌گذاری در ایران بکنه و بعداً به عراق صادر بکنه. برای این نفوذ ایرانی‌ها رو هم در اینجا نباید در واقع نادیده گرفت، خاصتا اینکه فاسدان از این بهره میبرن. یعنی وقتی که به اینها گفته میشه که شما درصدی از این پول رو پس خواهید گرفت از طرف مثلا میلیشیایی که نزدیک به ایران هستن، برای اینها ترجیح میدن با ایران همکاری بکنن، با اینکه به نفع عراق نیست و با اینکه از نظر اقتصادی و از نظر امنیت عراق هم در واقع به صرفه نیست که با ایران تعامل بشه. با وجود این، با توجه به رشوه بالایی که گفته در این قراردادها به اینها داده میشه، با ایران همکاری میکنن. و به قضیه پیچیده تر از این هستش که آقای ترامپ بیاد در کاخ سفید بشینه و بگه ما میخوایم سرمایه‌گذاری بکنیم. در عمل احتمال زیاد شرکت‌های آمریکایی تمایلی نخواهند داشت، به خاطر اینکه امنیت عراق و به طور کلی الان که در جنگ بین ایران و آمریکا شاهد هستیم، امنیت منطقه در واقع اونطوری نیست که سرمایه‌گذاری جدی بشه. حتی کشورهای دیگر منطقه مثل امارات، عربستان، کویت و قطر که در گذشته خارجیان، آمریکایی‌ها، اروپایی‌ها تمایل به سرمایه‌گذاری داشتن، احتمال زیاد به این زودی‌ها بر نخواهند گشت. یعنی حتی اگر جنگ ایران و آمریکا، اسرائیل و ایران همین امروز هم تمام بشه، احتمال زیاد یکی دو سالی طول خواهد کشید که هیچ شرکت خارجی دوباره بیاد سرمایه‌گذاری بکنه. بنابراین اگر اونجا حاضر به سرمایه‌گذاری نیستن، احتمال زیاد اینها در عراق هم سرمایه‌گذاری نخواهند کرد. فقط میخوام اینو هم اضافه بکنم که در مورد حل و فصل میلیشیاها در عراق هم احتمال زیاد ما پیشرفتی انجام شده با توجه به تضعیف ایران، اما این پیشرفت به معنای این نیستش که اینها به طور کامل منحل شدن. ممنونم از شما. غسان آشور، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از بوستون. ساعتی پیش در جلسه شورای امنیت سازمان ملل درباره تحولات یمن و دریای سرخ، نماینده بحرین در این شورا گفت حملات تهران و حوثی‌ها آزادی کشتیرانی را تهدید می‌کنه. در همین حال نماینده آمریکا هم جمهوری اسلامی را تهدیدی برای آزادی کشتیرانی و اقتصاد جهانی دونست و هشدار داد تهدید تنگه هرمز از سوی تهران میتونه زمینه‌ساز تلاش دوباره حوثی‌ها برای مسدود کردن دریای سرخ باشه. Iran is willing to
ایران تنگه هرمز رو تهدید میکنه. حالا چقدر وقت لازم هست که بعد حوثی‌ها تصمیم بگیرن که باز دوباره رفتار حامی خودشون و بت‌های تامین کننده مالی خودشون رو تکرار کنن در دریای سرخ؟ اومدن به سمت اسرائیل هم موشک زدن و ادعا کردن که اونها تصمیم میگیرن که چه کشوری باید از دریای سرخ گذر کنه یا نکنه. مهم نیست براشون کشتی نظامی غیر نظامی. حوثی‌ها میخوان تصمیم بگیرن که چه کسی اجازه داره از اونجا رد بشه. حوثی‌ها به نظر میرسه که باور دارن که داشتن لانچر موشکی به اونها این اختیار رو میده که تصمیم بگیرن چه چیزی حق عبور داره از آبراهای بین‌المللی و همونطور که ما بارها گفتیم در این شورا نمیتونیم چنین اجازه‌ای رو بدیم. همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل در نیویورک به ما پیوسته. مریم، بعد از آتشبس حوثی‌ها با سعودی‌ها و توافقی که با آمریکایی‌ها کردن که حمله نکنن، کم و بیش در جریان این نزاع ایران و آمریکا کم تحرک بودن، اگر واژه دیگری پیدا نکنم، حوثی‌ها. ولی به نظر میرسه که الان یک نگرانی گسترده به خصوص اونجا در شورای امنیت وجود داره که به شکلی فزاینده حوثی‌ها هم دارن وارد بازی میشن. همینطور فردا تنش‌ها در یمن هم و در دریای سرخ هم داره بیشتر میشه و اعضای شورای امنیت نگران هستن و این نگرانی رو ما از دیپلمات‌های مختلف اینجا در مقر سازمان ملل میشنویم که اونا نگران هستن که از یک طرف جمهوری اسلامی بخواد تنگه هرمز رو به مختل کردنش ادامه بده و ناامن بکنه مسیر کشتیرانی رو، و از یک طرف هم احتمال داره که جمهوری اسلامی در حال هماهنگی باشه با حوثی‌های یمن که اونا هم از اون طرف با جمهوری اسلامی هماهنگ بشن و بخوان که دریای سرخ رو مختل بکنن کشتیرانیش رو، و این مطمئنا یک موضوع و مشکل مهمی برای اعضای شورای امنیت و در کل برای همه کشورهای عضو سازمان ملل خواهد بود. و به همین دلیل هم هست فرداد که ما امروز شاهد این دومین جلسه شورای امنیت در 2 روز گذشته بودیم در مورد یمن و حوثی‌ها و امنیت دریای سرخ که اینجا در مقر سازمان ملل برگزار شد. نشست امروز این بار در مورد این بود که اعضای شورای امنیت رأیگیری کردند برای تمدید 6 ماهه مأموریت گزارشدهی دبیرکل سازمان ملل درباره حملات حوثی‌ها به کشتی‌های تجاری در دریای سرخ. اما بخش عمده بحث‌ها در جلسه امروز صبح شورای امنیت متمرکز بود بر نقش جمهوری اسلامی در یمن. مثلا نماینده آمریکا، بریتانیا، فرانسه، دانمارک و همچنین برخی دیگر از اعضای شورای امنیت متمرکز بود بر اینکه جمهوری اسلامی رو متهم کردند که از پروازهایی که در این ماه انجام شده، یکی در 4 ماه جولای و یکی هم دیروز، این پروازها رو جمهوری اسلامی استفاده کرده که تجهیزات نظامی، کارشناسان سپاه، فناوری‌های موشکی و همچنین پهپادی و دیگر کمک‌های نظامی به حوثی‌ها رو در واقع انجام بده. اونا تاکید کردن که این اقدامات نقض حاکمیت یمن و همچنین نقض تحریم‌های شورای امنیت هستش و همچنین اونا ابراز نگرانی کردن از اینکه هر آن لحظه امکان داره که دریای سرخ هم دقیقاً همون جریانی رو شاهد باشه که الان ما در تنگه هرمز شاهد هستیم. اما نماینده آمریکا مایک والز سخنرانی بسیار تند و تیزی داشت. او گفت که اگر جمهوری اسلامی حاضره که تنگه هرمز رو تهدید بکنه، چقدر طول میکشه تا حوثی‌ها هم بیان از همین حامی و الگو در تهران تقلید بکنن و در بستن دریای سرخ اقدام بکنن. اون این سوال رو از اعضای شورا مطرح کرد به این دلیل که ایالات متحده آمریکا از اعضای شورای امنیت میخواد که تحریم‌های شورای امنیت رو عملی بکنن، اونا رو اجرایی بکنن و اجازه ندن که جمهوری اسلامی بخواد سلاح منتقل بکنه به حوثی‌ها رو مجهز بکنه به اینکه بخوان اونا هم حملات خودشون رو آغاز بکنن. چنانچه که تهدیدات از سوی حوثی‌ها در روزها و هفته‌های گذشته جریان داشته، گفتن دوباره میخوان به کشتی‌های اسرائیلی حمله بکنن و همچنین جمهوری اسلامی هم مقاماتش بارها در حرفاشون گفته بودن که میخوان هماهنگی ایجاد بکنن بین تنگه هرمز، باب المندب و همچنین حوثی‌ها که بخوان امنیت بین‌المللی دریایی رو مختل بکنن. در هر حال این نگرانی‌ها ادامه داره و باید دید که آیا وارد اقدام عملی خواهد شد شورای امنیت یا خیر. فردا
ممنونم از تو. مریم رحمتی از مقر سازمان ملل در نیویورک. شایان سمیع، کارشناس امنیت ملی هم از ویرجینیا به ما پیوسته. آقای سمیع، همین الان هم این بحران تنگه هرمز و حملات جمهوری اسلامی به کشتی‌ها در این آبراهه از مصائبی که دامن آمریکایی‌ها رو ول نکرده. اگر واقعا حوثی‌ها هم به طور کامل وارد بازی بشن، نشانه‌هایش هم وجود داره، جمهوری اسلامی اگر واقعا بخواد از کارت اونها هم در دریای سرخ در باب المندب استفاده بکنه، چقدر کار دشوارتر برای آمریکایی‌ها خواهد شد؟ عرض ادب دارم حضور شما جناب فرهزاد بسیار گرامی و مردم دلیر ایران. ببینید، جمهوری اسلامی با استفاده از نیروهای حوثی‌ها میتونه دردسرساز باشه، میتونه یک لایه دیگه بر لایه‌های حداقل دردسرها برای ایالات متحده و همپیمانانش ایجاد بکنه. چرا؟ چون ما میدونیم که جمهوری اسلامی صرفاً از حوثی‌ها به عنوان یک گروه شورشی یمنی استفاده نمی‌کنه. جمهوری اسلامی میخواد به طور همزمان دو تا گلوگاه حیاتی دنیا رو در تسخیر خودش داشته باشه، بتونه از طریق اونها، یعنی تنگه هرمز و باب المندب، برای تجارت جهانی، برای حمل و نقل بین المللی، برای مسئله انرژی جهانی دردسر آفرینی بکنه. جمهوری اسلامی میخواد هزینه بیمه، حمل و نقل و اقتصاد جهانی رو انقدر برای همه بالا ببره که در حقیقت بتونه با زورگویی اعمال نفوذ بکنه و اونچه که از دنیا میخواد رو به دست بیاره. ضمناً جمهوری اسلامی نشون داده در طی سالها که حوثی‌ها براش فقط یک اهرم فشار قابل انکار هستند. اینجاست که جای نقش دنیا عوض خواهد شد و اگر ایالات متحده و همپیمانانش در این لحظه کنونی به صورت سفت جلوی جمهوری اسلامی نایستند و جمهوری اسلامی رو مجاب به این نکنند که بپذیره که باید مسئول سیاسی و راهبردی حوثی‌ها هم باشه، نمیتونه فقط از حوثی‌ها به عنوان یک اهرم فشار استفاده بکنه ولی فوری هم بیاد بگه ما هیچ مسئولیتی نداریم، اونا یه گروه آزادی هستن برای خودشون دارن فعالیت میکنن. اگر ایالات متحده نتونه حوثی‌ها رو با جمهوری اسلامی چنان در هم تنیده نشون بده که به جمهوری اسلامی فرصت انکار رو نده، در حقیقت جمهوری اسلامی گوی سبقت رو بوده و من بر این باور هستم جمهوری اسلامی میخواد انقدر در جاهای مختلف، به ویژه در آبراههای جهانی که به اقتصاد جهانی ارتباط پیدا میکنه، درد سرآفرینی بکنه که برای خودش بتونه یک راهکار و حتی بقای حالا 6 ماهه 1 ساله بتونه به دست بیاره. چقدر فکر میکنید که عربستان سعودی اینجا میتونه نقش کلیدی بازی بکنه؟ چون ممکنه حوثی‌ها دشمن جدیدی نسبتاً برای کشتیرانی بین‌المللی و ایالات متحده باشن، اما دشمن نسبتاً قدیمی‌تری با سعودی‌ها هستند. در همین حمله اخیر به فرودگاه صنعا هم به نظر میسه که ریاض چراغ سبز رو از واشنگتن گرفته بود. آیا فکر میکنید که عربستان به طور غیر مستقیم ممکنه یک بازیگر مهم بشه در جنگ آمریکا با ایران با مهار کردن حوثی‌ها؟ نکته بسیار جالبی رو اشاره میکنید و بله 100%. برای اینکه ببینید در حال حاضر اتفاقا در برخی محافل در ایالات متحده هم این گفته شده که علاقمندی دولت مردان امریکا و یا حتی برخی از افراد دولت امریکا در این هست که بتونن از طریق اهرم فشار حوثی‌ها و مسئله یمن عربستان رو مجدداً وارد بحث و وارد این نزاع نظامی با جمهوری اسلامی بکنن. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه عربستان کوشش میکرد که با جمهوری اسلامی از یک مسیر تعاملی پیش بره که نخواد وارد جنگ جدیدی بشه. اما با در نظر گرفتن مسئله حوثی‌ها و اینکه جمهوری اسلامی داره اونها رو وارد کارزار میکنه و این عربستان بود که در وهله اول با وارد تخاصم در یمن شد و اصلا به حوثی‌ها این اجازه ابراز قدرت رو داد و به جمهوری اسلامی اجازه داد که اونجا هم یک فعالیتی بکنه. 100% من بر این باور هستم که ایالات متحده کوشش بسیاری خواهد کرد که از این راهکار
استفاده بکنه که جمهوری اسلامی رو هم با خودش هم‌آوا بکنه، ببخشید که عربستان رو با خودش هم‌آوا بکنه و در مقابله با جمهوری اسلامی قد بیشتری علم بکنه. ممنونم از شما. شایان سمیعی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا با ما. و اگر شما بیننده ما هستید به جای بازی فرانسه و اسپانیا، بسیار از شما هم سپاسگزارم، چون تعداد زیادی از مردم جهان الان دارن این بازی مهم و هیجان انگیز نیمه نهایی جام جهانی رو دنبال میکنن. در این دقیقه 13 بازی همچنان دو تیم 0-0 هستن. تصاویر زنده رو میبینید از مادرید اسپانیا. برنامه رو با همین تصاویر به پایان میبریم.